مسلماً هنر برای مردمه، هنر که مفهوم نداره. به هر حال هنر وقتی که زاده میشه نیاز به مخاطب داره. شما منزوی ترین هنرمند رو هم که شما فکر کنید، مسلماً در نهایت مخاطبی فرضی برای خودش قائل بوده. منتها این کسانی که این موضوع رو به این صورت مطرح میکردن تو زمانه ما، هنر برای مردم، بیشتر اون تمایلات چپ بوده. مقصودش هم از مردم خلق و اینا بوده که میخواستن هنر صرفاً وسیله‌ای برای بیداری و آگاهی قرار بگیره. حقیقت مطلب این است که هنرمند رو نباید به هیچ وجه ملتزم و متعهد کرد. هنرمند باید آزاد باشه. طبیعی است که در ذهنش که مخاطبی داره. هر هنرمند منزوی هم، مثلا شما فکر کنید شاعری مثل سهراب سپهری که خیلی هم شاعر عارف منزوی بود و هیچ وقت هم تن به هیچ نوع مصاحبه یا گفتگو یا چیزی نمیداد، در نهایت دلش میخواست که هنرش خونده بشه و شنیده بشه. ایدئولوژی اسباب دست یک حاکمانی است که همه چیز رو از جمله هنر رو میخوان به خدمت ایدئولوژی خودشون در بیارن. در زمانه ما ژدانوف و حزب کمونیست شوروی میخواستند که هنر به طور کلی در خدمت اونا. وقتی اونا میگفتن در خدمت مردم یا در خدمت خلق، منظورشون همون آرمانهای حزب کمونیست بود. هنر در اون زمان هنر پوک و بی‌ارزشی میشه. شما نگاه کنید مثلا نمونه هایی که فراورده های هنر جامعه سوسیالیستی اون زمان بوده، مثلا آثار ماکسیم گورکی یا شولوخوف، اینها آثار میانمایه‌ای است، در حالی که آثار داستایوفسکی که در اون زمان مورد طعن و لعن بود، خب آثار شکوفا و با ارزشی، آثار چخوف، بنابراین هنر نبایستی محدود بشه به هیچ نوع واقعا ایدئولوژی، چه ایدئولوژی مذهبی باشه، چه ایدئولوژی سیاسی باشه، چه ایدئولوژی فکری و مسلکی باشه، خفه کننده ذات هنره. به هر حال مدرنیسم یا جهان مدرن هنر مدرن رو میطلبه. شما نمیتونید در جهان معاصر ما که غلبه مدرنیته بر تمام اضلاع و اجزایش حاکمه، از هنر مثلا 100 سال پیش اسمی ببرید، شعری به سبک قاآنی بگید یا به سبک سروش اصفهانی بگید. جهان مدرن هنر مدرن رو اقتضا میکنه. کسانی هم که در مقابل اینها میخوان مقاومت کنن، آب در هاون میکوبن. به نظر من ذات جهان مدرن مقتضیات خودش رو میطلبه که هنر هم تجلی خود اون. وقت ما اصلا میتونیم راجع به هویت ملی هم صحبت کنیم. هویت ملی خب بله، تناقضی نداره. انسان ایرانی وقتی که هنری میآفرینه، پرتویی از خصوصیات عاطفی و فکری و فرهنگی و کودکی و نوجوانی و ملی خودش رو به هر حال منعکس میکنه. اینها منضم با همه و بسته به همه. انسان ایرانی نمیتونه مثلا گواتمالایی فکر کنه یا مثل چینی فکر کنه. او مجموعی از تراوشات عاطفی و فکریش رو که به بیرون بازتاب میده، تجلیش هنرش هم هست. روشنفکر طبقه خاصی نیست. در همه طبقات، از کارگر و کارمند و قشرهای مختلف، اصناف مختلف، روشنفکر کسی است که دیدش به جهان
دید روشن و باز و تجدد خواهانه‌ای باشه. اینی که از ابتدا گفتن، یعنی در زمانه خودش فکر کنه، روشن بیاندیشه. بله، بنابراین در تمام اصناف و تمام طبقات ایران افرادی هستند که از چنین دیدگاهی تجدد خواهانه و نواندیشانه برخوردارن. اونا هستند که میتونن ایران امروز رو به طرف جهانی شدن و امروزی شدن و مدرن شدن پیش ببرن. مهمترین تعریفی که از مدرنیته میشه فردیته، یعنی احترام به فردیت. فردیت هم مهمترین عنصرش استقلال رأی و تحمل و تالرنس، اونی که فرنگی ها میگن تولرانس یا تالرنس، تحمل و تساهله. یعنی من قبول دارم نظر خودم رو، ولی حاضرم نظر شما رو هم بشنوم. ببینید، خود من درسی که از پدرم گرفتم، پدر من همونطور که گفتم با مسلک ها و فرقه های مذهبی مختلفتر آبادان اون زمان میامیخت. چون به زبان هندی خیلی تسلط داشت، دوستانی داشت که اینها اصلا میدونه هندو بودن، یهودی بودن، ارمنی، فرقی نداشت. پدر من با همه اینا در میامیخت و با همه اینا رو دوست داشت، جز این که شما بتونید عقاید مخالف. ممکن بود پدر من با افکار اونا موافق نبود لزوما، دوستی لازمه. شما جامعه ایدالیست که شما همه رو بتونید تحمل کنید. تحمل و تالرنس و به اصطلاح مدارا شرط یک جامعه انسانیه. و اگر از من بپرسید که خودم خب تحصیلاتم در انگلیس بوده، بعد من 17 سال در ژاپن بودم. ژاپنی ها محال شما اصلا اگر علیرغم افکارشون حرفی بزنید، اونها اصلا خویشتن‌داری و شرم مانع میشه. دور از ادب میدونن که با فکر شما مخالفت کنن. بعد نهایت حرف این چیزی که میتونم بزنم، میگن متاسفانه من نمیتونم با شما موافق باشم. همینه. ما هنوز وارد یک جامعه مدرن نشدیم. نه، اصلا نشدیم. برای اینکه اسباب مدرنیتی که به آزادی بوده برای ما فراهم نشده. والا اینا با هم منافاتی نداره. قانون محدود کننده آزادی نیست. تعریف خیلی کلاسیکی که از آزادی میشه، میگه شما آزادی به شرط اینکه آزادی شما موجب سلب آزادی دیگری نشه. قانون یک همچین حدی برای آزادی قائله. آنچه که از قدیم مد نظر روشنگران ما بوده که من در کتابم ازشون یاد کردم، همین قانونه. همه روشنگران ما، از میز فتحعلی آخوندزاده تا ملکم خان تا آخرش بهار، ولی کشن تو شعرهای بهار که همش دم از حکومت قانون میذارن. بدون قانون جامعه نمیتونه آزاد باشه، نمیتونه برخوردار از رفاه باشه، از زندگی باشه. دغدغه من آینده ایرانه. آینده ایران. البته به این معنی نیست که من ناامید باشم، ولی خب ترسانم، بیمناکم. میدونید هر روز صبح که شما از خواب بلند میشید، شما با یه تهدیدی مواجه هستید. این بازی هایی که صورت میگیره ممکنه که خطرناک نباشه، ولی دور از خطر هم نیست. ببینید جنگ های بزرگ با یک اشتباه صورت گرفته، اونم در یه منطقه‌ای که ما روی انبار باروت هستیم. این است که خب منم به عنوان ایرانی که خیلی دلبسته ایران هستم، دلبسته دوستانم، دلبسته زبان فارسی هم، دلبسته بودن
ایران و سعادت و رستگاری جوانهای ایرانی هستم، خب من غم اونا رو میخورم. گرفتاری ما نبود حکومت قانونه. یعنی این حرف هنوز به قوت خودش باقیه بعد از 170 سال. حکومت قانون اگر باشه، ما ثروت ملی داریم، انسانهای شایسته داریم. من سراسر دنیا رو که گشتم، هوشمندی جوانهای ایرانی اگر نخوام بگم برتره، بدتر نیست. ژاپنی‌ها با همه پیشرفتی که کردن مردم خیلی باهوشی نیستند، اما مردم منضبطی هستند. مردمی هستند که بر روی حکومت قانون و اون مرزهاش حرکت میکنن، نوعی انضباط نظامی دارن. همچنان که این مردم چین امروز هم حاصل اون حزب کمونیست بهشون یک دست داده، درس انضباط، درس قانون، که امروز روز به اینجا رسیدن، دنیا رو دارن میگیرن. ما مردم باهوشی هستیم، میراث فکری و فرهنگی غنی داشتیم. من نمیخوام که رجز بخونم که ما بوعلی داشتیم، زکریا رازی داشتیم. خب بله داشتیم، ولی اینها هم ایرانی بودن. الان هم در خود آمریکا شما حساب کنید که همین فیروز نادری که در ناسا یکی از مدیران ناساس گفته بود که میزان ایرانیانی که در پزشکی هستند، در استادی دانشگاه هستند، در مناصب عالی علمی و فرهنگی آمریکا هستند، کم نیستند. خب چرا ما بایستی به این روز بیفتیم که همش در فکر این باشیم که کدوم کشور به ما حمله کنه یا نکنه، تحریم بشیم یا نشیم؟ این به علت این که اگر ما طالب رأی اکثریت بودیم و تن به آزادی و حکومت قانون میدادیم، خب به راحتی ما میتونستیم پیشرفت کنیم. هویت من از خود سرزمینی است که من زندگی میکنم، مادر، پدر، زبان، فکر، دین، زبان مشترک. هویت میدونید یه مجموعه است که عناصری داره. این عناصر متشکل از زبان ملی، فصل مشترک، خاطرات مشترک، قوم و نژاد، همه اینها یک هویتی رو میسازه. خوشبختی در آرامش. انسان اگر آرامش داشته باشه سعادتمنده، همون جوری سعادتی که پیشینیان ما کما بیش داشتن، یا الان مثلا مردمی که الان در روستاها زندگی میکنن. اگر شما دستخوش اضطراب نداشته، غم معاش نداشته باشید، فراغ بال داشته باشید، این برای شما یک نوع سعادت. سعادت چیه؟ سعادت که ثروت و مکنت و چه میدونم رفاه به اون معنا نیست. البته اونها هم لازمه ولی کافی نیست. اون است که اونا تضمین کننده این باشه که شما واقعا یک نوع آرامش درونی داشته باشید. همین تعارض‌ها، تفاوت‌ها، اختلافات، جنگ‌ها، بیرحمی و قساوت. ما قساوت رو زمانی در قصه ها و اینا میدیدیم و میخوندیم تو تاریخ راجع به مغول اینا، ولی الان چجوری شما میتونید ببینید که مثلا گلوی فرزندان رو جلوی پدران خودشون میبرن و اینا رو شما چطوری میتونید باور کنید؟ روایت هایی که از بیرحمی و قساوت میشه بیشترین موجبی است برای شگفتی زدگی من. من
من آدم معمولی هستم که هیچ نوع امتیازی برای خودم قائل نیستم. واقعا گفتم که اگر که امتیازی هست یا سعادتی نصیب من شده، من اون رو مرهون دوستان خودم میدونم. من از این موهبت برخوردار بودم که دوستان دانا و آزاده و شریفی داشتم و من نمیتونم ناامید باشم، برای که ذاتاً آدم ناامیدی نبودم، آدم تلخی نبودم. با آدمای تلخ و ناامید خیلی نشست و برخاست کردم، ولی مجموعه سرشت من یک نوع آرامش و خوشبینی بوده. آرزوی من آرزوی ایرانه، آرزوی خوبی و خوشبختی ایران و مردم ایران. توصیه‌ای که من میکنم هر جوانی در هر رشته‌ای که دوست داره بایستی دل ببنده و خطر رو بپذیره، از سفر کردن، از حرکت کردن نهراسه، پشت کار داشته باشه و عاشق اون هرچی در هر زمینه‌ای عاشق اون فکر و هدفش باشه و به خاطرش کوشش کنه، تسلیم نشه، از شکست سرخوردگی پیدا نکنه، دوباره پی بگیره، مسلماً موفق میشه.